سلام. خیلی خوشحالم که اینجا از این افوارد هستم. یه شعر میکنم برای ما مهم نیست که زودش کرد. زاده شدم تو عصر درد، تو عصر وحشی قدرت، شدم تاوان جرم این طبیعت، با عمر کوتاه هم تو جنگ فرصت. زاده شدم تو عصر دوزهای رویا، شدم مجرم تمام جرمهای دنیا. روز تولدم روز اشک بره ها بود. زاده شدم تو عصر گرگ‌های دنیا، یعنی جنگ. قدم اولم به خط، صلح نی وسط دفترم، به خنده من و بستنم به جهل. واسه ترس از بگاه رفتن کافی بود فقط یه چند لحظه باور به خط و مشی منفعت با سود مصلحت. زاده شدم تو عصر وارونگی ها، عصر شلاق‌های پرونده دار، به جرم سکون زیر 100 ذره آدم. قبل اینکه لبهامو بذارم رو گونت، ازم بپرس کدوم واژه ها رو گفتم، ازم بپرس کدوم خونه ها رو دیدم قبل اینکه بخوام بخوابم تو خونت. زاده شدم تو عصر ترس، تو عصر تب و لرزان‌های جرأت. کشیده شدم بین دروغ‌های نو با دست‌های مصر نمناک سنت. یه ماهی بودم خوشحال قلابی که میخوردم، فهمیدم خیالم متابی که میخوردم. پدرم سیاسی نبود اما فهمیدم پر از سیاست بود تا اون آبی که میخوردم. اینجا فهمیدم میکروفونا رو هو کنم، همه دروغا رو درو کنم. هر لحظه بی نو شدم یعنی مردن، تموم زندگیمو نو کنم. صدای ناکوکم از یه ساز ترک خورده است، من یه پایان از یه آغاز ترک خوردم. آغوشمون مشته وقتی تن لختمون دو پنجه باز ترک خورده است.